قسمت مستند آیوهیپوس، اسب ماقبل تاریخی. 55 میلیون سال پیش زمین هنوز چهره‌ای کاملا متفاوت داشت. غرش هیولاهای ماقبل تاریخی در دوردستا شنیده میشه و جنگل‌های انبوه سراسر این سیاره رو پوشاندند. اما در میان شاخ و برگ‌های جنگل‌ها موجود کوچک و ناشناخته‌ای زندگی میکنه. چیزی که شاید در نگاه اول یک اسب به نظر نرسه، اما در واقع نخستین جد واقعی تمام اسبای امروزی بوده. اون نه یک شکارچی بود و نه یک غول ترسناک، بلکه یک دونده بی صدای کوچیک بود که در میان شکارچیان عظیم و جثه زندگی میکرد، که در از خودش به اندازه یک روباه بود. اون پاهای کوچیکی داشت و هنوز سم نداشتند، بلکه چندین انگشت ظریف داشت. اما به مرور زمان همین پاها روزی برای دویدن در دشتای بی انتها تکامل یافتند. اما او در دنیای بیرحم زندگی میکرد. همیشه شکارچیان در کمین بودند و او تنها یک فرصت برای فرار داشت. اگر لحظه‌ای دیرتر حرکت میکرد دیگه چیزی از اون باقی نمیموند. امروز قراره مثل همیشه به گذشته سفر کنیم تا داستان فراموش شده نخستین اسب جهان رو از نزدیک ببینیم. ارائه شده توسط کانال یوتیوب آنچه گذشت. اسب‌ها نماد سرعت، قدرت و آزادی هستند. اما میدونستید که اجداد این موجودات باشکوه زمانی به اندازه یک روباه بودند؟ بله، درسته، یک روباه. 55 میلیون سال پیش در جنگل‌های مرطوب ماقبل تاریخ آیوهیپوس زندگی می‌کرد. موجودی چابک، کوچک و محتاط. در ادامه ویدیو اگه تصاویر و ویدیوهای این اسب زیاد با هم شباهت نداشتن، به خاطر اینه که ویدیوهای بسیار کمی راجع به این موجودات در فضای مجازی آپلود شده و ما خودمون ویدیوها و عکس‌ها رو شبیه سازی کردیم. و در کل منظورم اینه که این حیوان به جای سم انگشت داشته و در تصاویر نتونستیم دقیقاً به جای سم انگشت طراحی کنیم و از این کار از شما معذرت می‌خوایم. ولی بعد از میلیون‌ها سال انگشتای این موجودات به سم تبدیل شدند. پاهاشون بلندتر شدن و با تکاملایی که پیدا کردن به یکی از سریعترین حیوانات روی زمین تبدیل شدند. امروز وقتی اسبی رو در حال تاختن می‌بینید، به یاد داشته باشید همه چیز از یک موجود کوچیک در دل جنگل‌های باستانی آغاز شد. بلکه اونا همیشه به این شکل بزرگ نبودند. همونطور که می‌دونیم، حدود 55 میلیون سال پیش زمین چهره‌ای کاملاً متفاوتی داشت. خبری از دشت‌های وسیع و علفزارهای پهناور نبود. دنیا پوشیده از جنگل‌های گرم و مرطوب بود که درختان عظیم و جثه همه جاشو فرا گرفته بودند. دوران زندگی آیوهیپوس دوران هیولاهای گرسنه بود. تمساح‌های غول‌پیکر در آب‌ها کمین کرده بودند. پرندگان شکارچی در آسمان‌ها پرواز می‌کردند و پستانداران اولیه به دنبال فرصتی برای شکار می‌گشتند. اما این اسب کوچیک یک بازمانده حرفه‌ای بود. اون در میان سایه‌ها مخفی می‌شد، با پاهای چند انگشتی که داشت روی زمین‌های نرم جنگل‌ها می‌دوید و همیشه به دنبال برگ‌های تازه برای تغذیه بود. در این دنیای وحشی زنده موندن یک مهارت بزرگ بود، ولی آیوهیپوس از این مهارت غافل نبود و برای همینه که امروزه در صفحه اول تکامل اسبا اسم آیوهیپوس رو می‌بینیم. همونطور که می‌دونیم این اسبا انگشت داشتند، اما چرا این انگشتان ناپدید شدند؟ در اون دوران زمین پوشیده از جنگل‌های مرطوب بود. آیوهیپوس برای دویدن روی زمین‌های نرم و ناهموار به چنین انگشتایی نیاز داشت تا بهتر تعادلش رو حفظ کنه. اما دنیا تغییر کرد. جنگل‌ها کم شدند، دشت‌های باز به وجود اومدند و علفزارهای بزرگ پدیدار شدند. برای زنده موندن در این محیط جدید، اسب‌ها باید سریعتر می‌دویدند. پس در طول میلیون‌ها سال انگشتای اضافیشون از بین رفتند و پاهاشون بلندتر شدند و تنها یک انگشت باقی موند که اون هم تبدیل به سم شد. این تغییر اسبا رو به سریعترین دونده‌های دشتا تبدیل کرد. این تغییرات باعث شدن که امروز ما بتونیم اسبا رو با سم ببینیم. چون اگه این اتفاق نمی‌افتاد، قطعاً اسبا قبل از به وجود اومدن انسان‌های مدرن منقرض می‌شدند و ما هرگز نمی‌تونستیم این حیوانات باشکوه رو ببینیم. قطعاً سوالی که تا الان براتون پیش اومده این بوده که چرا اولین اسب‌ها اینقدر کوچیک بودند؟
جواب خیلی ساده است. اونا برای اینکه بتونن زنده بمونن حدود میلیون ها سال تکامل پیدا نکردند. 55 میلیون سال پیش دنیای آیوهیپوس پر از شکارچیان ترسناک بود که کمی قبلم گفتم که چه حیواناتی در اون زمان زندگی میکردند. اگه آیوهیپوس بزرگ و سنگین بود نمیتونست فرار کنه و اگرم فرار میکرد نمیتونست پنهان بشه، پس در نتیجه خیلی زود منقرض میشد. اما این موجود کوچیک یک دونده ماهر بود. بدن سبک و پاهای باریکش به او اجازه اینو میداد تا با سرعت‌های زیاد از میان درخت‌ها فرار کنه و خودش رو از دید شکارچیان پنهان. پس کوچیک بودن یک نقطه ضعف نبود، بلکه یک برگ برنده‌ای برای بقا بود. و این اسب کوچیک سرآغاز تکاملی شد که در نهایت به اسبای امروزی ختم میشه. حالا بیایید آیوهیپوس رو با اسبای امروزی مقایسه کنیم. اگه آیوهیپوس رو در کنار یه اسب امروزی ببینید، احتمالاً فکر میکنید که هیچ ربطی بین این دوتا موجود وجود نداره. یکی کوچیک شبیه روباه با پاهای باریک و چند انگشتی، ولی دیگری یک حیوان قدرتمند با سمهای سخت و بدن عضلانی. اما حقیقت اینه که این دو اعضای یک خانواده هستند. اسبای امروزی نتیجه میلیون ها سال تکامل از همین موجودات کوچیک هستند. یکی از بزرگترین تفاوت‌ها در پاهای اونهاست. آیوهیپوس چند انگشت داشت که برای حرکت توی زمین‌های نرم جنگل‌ها عالی بوده. اما اسبای امروزی فقط یک انگشت داشتند که اونم به سم تبدیل شده تا بتونن سریع تو دشتا بدوئن. و از نظر جمجمه هم زیاد با هم تفاوت دارند. آیوهیپوس دندونای کوچیکی داشت چون بیشتر از برگای نرم تغذیه می‌کرد. اما اسبای امروزی دندونای پهن و بزرگی دارند که برای جویدن علف‌های سخت طراحی شده. و سبک زندگیشون هم خیلی با هم فرق داره. آیوهیپوس در جنگل‌های زندگی می‌کرد که باید توی هر لحظه و هر کجا از خودش محافظت می‌کرده. اما اسبای امروزی در دشت‌های باز زندگی می‌کنند و برای فرار به سرعت فوق‌العاده‌شون تکیه می‌کنند. اما با وجود همه این تفاوت‌ها، شباهت‌هایی هم دارن. هر دوی اونها گیاهخوار هستن و هر دوشون دونده‌های چابکی بودن. و از همه مهمتر هر دوشون توی یک گونه جانوری زندگی می‌کنند. میلیون ها سال پیش آیوهیپوس در جنگل‌های انبوه زندگی می‌کرده. اما همونطور که می‌دونیم دنیا تغییر کرد. جنگل‌ها از بین رفتن و دشت‌های باز جای اونها رو گرفتند. دیگه درختی برای پنهان شدن نبود. و شکارچیان جدید سریع‌تر و خطرناکتر شده بودند. آیوهیپوس‌های کوچیک و کنتر یکی یکی طعمه شدند و به مرور کم شدند. اما بعضی از اونها که پاهای بلندتری داشتند و سریعتر می‌دویدند زنده موندند. همین بازماندگان کم کم تغییر کردند و به گونه‌های جدیدی مثل مسوهیپوس تبدیل شدند. و به مرور اونها هم تکامل پیدا کردند و به اسبای امروزی تبدیل شدند. و در کنار مسوهیپوس‌ها به مرور زمان آیوهیپوس‌ها منقرض شدند. بلکه به خاطر اینکه تکامل پیدا نکردند. امروزه اسبای قدرتمندی که در دشت‌ها می‌دوند میراثدار همان موجودات کوچیک ماقبل تاریخی هستند. حالا بیایید تصور کنید که آیوهیپوس هرگز منقرض نمی‌شد و هنوز هم در حال پرسه زدن توی جنگل‌های امروزی بوده. یا شاید هم درست مثل اسبای امروزی اهلی شده بود و پیش انسان‌ها زندگی می‌کرد. آیوهیپوس اگه زنده بود احتمالاً هنوز هم درست مثل غریزش زیر درخت‌ها و بوته‌ها پنهان می‌شده و از برگا تغذیه می‌کرد. شاید هم امکان داشت که به یک حیوان خونگی محبوب تبدیل می‌شد، چیزی درست به گربه‌ها و سگ‌های امروزی، چون جثه‌اش خیلی کوچیک بوده و قطعاً خیلی محبوب می‌شده. و در حال حاضر اسبایی هم هستن که به اسب‌های پونی معروف هستند که نسبتاً از نظر جثه شبیه آیوهیپوس هستند، ولی بازم نسبت به آیوهیپوس بزرگترن چون آیوهیپوس خیلی کوچیک‌تر بوده. و این بود داستان شگفت‌انگیز آیوهیپوس، موجود کوچیک که با گذر میلیون ها سال به اسبای قدرتمند امروزی تبدیل شد. اما سفرهای ما در دنیای شگفت‌انگیز تاریخ طبیعی هنوز ادامه دارن. و برای اینکه شما هم همراه ما در این ماجراجویی‌ها باشید، فراموش نکنید که کانال آنچه گذشت رو سابسکرایب کنید تا در تمام این سفرها همراه ما باشید. اگر از این مستند لذت بردید حتما ویدیو رو لایک کنید چون با این کار به ما کمک میکنید تا مستندهای جذابتری برای شما بسازیم. و حتی نظرهای شما برای ما خیلی مهمه. حتما در کامنت ها بنویسید که دوست دارید مستند بعدی درباره چه موجودی باشه. پس تا مستند بعدی همراه ما باشید و به کشف رازهای دنیای گذشته ادامه بدید.